سلام به مکانیک شو خوش اومدید. قبل از اینکه بریم طراحی یه چنین در واقع گیره ای رو با هم دیگه داشته باشیم که در واقع قسمت سوم ما هست، که در واقع در امروز میخوایم این قطعه رو در واقع براتون ایجاد کنم. حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما دکمه زنگوله رو بزنید تا ویدیوهایی که براتون آپلود میکنیم براتون بیاد و بتونید بهترین استفاده رو از ویدیوها ببرید و زیادم پرحرفی نکنیم، بریم و ویدیو رو با هم دیگه داشته باشیم. خیلی خب، حالا در واقع بریم سراغ طراحی در واقع اون دو قطعه برای خودمون. ابتدا کنترل N رو میگیرم و وارد پارت میشم که رو میزنم، این رو در واقع تغییر رو میدم برای خودم. این صورت حالا در واقع باید شکل رو برای خودم ایجاد کنم. دمای فرانت رو میگیرم، اسکیچ روش فعال میکنم. سنتر لاین برای خودم میخواهم گرفت، سنتر لاین. اندازه سنتر لاین رو هم برای خودم باید بدم 100. اوکیش کنم. حالا در واقع لاین میگیرم از اینجا به این صورت و در واقع اندازه هم بهش خواهم داد. اندازه در واقع این رو برای خودم میگیرم 92. اوکیش میکنم و فاصله این تا این رو هم برای خودم باید بگیرم 4. این رو هم در واقع برای خودم هم میگیریم -2/38 که میکنم و به این صورت برای ما ایجاد خواهد کرد. حالا در واقع باید البته اینجا این باید تا انتهای کار برای ما قرار بگیره، نباید در واقع برای ما جلو بیاد. میام اینجا در واقع به این صورت از این دستور بیام بیرون، این رو برای خودم پاک کنم، این رو هم پاک کنم، این رو در واقع شیفت رو نگه دارم با این به این صورت و ورتیکال بهش بدم، اوکی کنم. حالا در واقع میام و برای خودم یه خط از اینجا تا اینجا اینم به این صورت برای خودم متصل میکنم. از اینو پاک کنم که یه خط بشه، خیلی بهتره. حالا اندازه این رو برای خودم میدم 2/38. اوکی میدم. خیلی خب، حالا در واقع از اینجا هم میام تا به این صورت تا اینجا یه سنتر لاین برای خودم میگیرم به این صورت، سنتر لاین اوکی میکنم. خیلی خب، حالا در واقع چنین چیزی برای خودم خواهم گرفت اینجا و تا اینجا برسیم. یه چنین چیزی برای خودمون ایجاد خواهیم کرد که در واقع شعاعش هم برای من باید باشه 4 که هست. خیلی خب، حالا در واقع البته این باید یه خط مستقیم هم براش ایجاد کنم، به این صورت اینو پاک خواهم کرد. میام و اینجا سلکتو بزنم. فاصله در واقع این خط مستقیمی که در واقع ایجاد کردیم باید باشه برای ما 12 کنم و فاصله زاویه هم دیگه دارن هم در واقع باید برای من باشه 120 که رو بهش میدم. حالا در واقع یه خط از اینجا تا انتهای کار برای خودم خواهم زد و سلکت کنم و بیرون خواهم. خیلی خب، حالا در واقع باید بهش یه ریولو بدم. البته باید اول این رو پاک کنم، بعد یه ریولو بهش میدم به این صورت ریولو و یه چنین چیزی به ما پیشنهاد میده. ما هم همین رو میخوایم اوکیش میکنم. یه در واقع چنین چیزی اومدیم و برای خودمون ایجاد کردیم.
حالا در واقع رنگم بهش میدم، این رو در واقع برای خودم میام و قرمزش میکنم، اوکی رو میزنم. حالا باید در واقع به این چیزی که در این تو قرار داره باید در واقع بهش یه دنده رزه مثلثی بهش بدم. خیلی خب چطور این کار کنم؟ میام در این قسمت اسکچ رو فعال میکنم، میام این رو برای خودم خواهم گرفت، convert entities رو میزنم، میام و در این قسمت هلیکس رو برای خودم میزنم و هلیکسی که میخوایم ایجاد بشه باید 17 باشه، 17 14. البته باید به اون سمت ایجاد کنم، میام برش کنم به این صورت برای خودم و 90 درجه بشه و ساعت گرد اوکی رو برش میدم. به این صورت یه هلیکس در واقع در اینجا برای ما ایجاد میکنه. حالا در واقع باید یک پلن براش تعریف کنم در ابتدا و مثلث رو براش ایجاد کنم. میام اینجا نمای فرانت رو میگیرم و ابتدای اون در واقع الیپس رو باید انتخاب کنم که اینجا هست، اوکی رو بهش میدم. حالا در واقع باید برای خودم یک مثلث ایجاد کنم، پلن رو بگیرم نرمالش کنم، اسکیچ روش فعال کنم، بیام در واقع در اینجا یک مثلث به این صورت و بیام و در واقع اینجا برای خودم اینجوری به این صورت و فاصله‌ای که در واقع برای این مثلث در نظر گرفتیم باید در واقع برای ما باشه 10. اوکی درست میتونه این چیزی باشه. حالا از این دستور بیرون خواهم آمد و سویپ کات رو باید برای خودم بگیرم. سویپ کات مثلثی که ایجاد کردیم نسبت به هلیکس یه چنین چیزی رو بهمون پیشنهاد میده و اوکی رو که بزنم میاد و رزوه ها رو برای من ایجاد خواهد کرد. حالا در واقع برای خودم هایدش کنم، پلیز هاید بلنک هایدش میکنم به این صورت و یه چنین چیزی رو در واقع اومدیم برای خودمون ایجاد کردیم. حالا در واقع پس این انجام رنگش رو به قرمز تبدیل کنم، اوکی رو بزنم. خیلی خب اینم از در واقع ایجاد یک چنین شکلی. سیوش کنم و برم شکل بعدی هم براتون ایجاد کنم. به مکانیک شوی در واقع 3 میزنم، مکانیک شوی در واقع برای خودم 3 رو میزنم. اوکی. خیلی خب حالا بریم و شکل بعدی. کنترل این رو نگه میدارم، پارت رو میزنم، اوکی میکنم روش و یه قسمت جدید برمون باز میشه. در واقع حالا در این دستور باید ابتدای کار این رو به میلیمتر تبدیل میکنم، فرانت رو میگیرم اسکیچ روش فعال میکنم به این صورت. حالا در واقع باید این قطعه رو که میخوایم در خودمون ایجاد کنیم. میام و این رو خواهم گرفت از اینجا تا اینجا صورت سلکت میکنم، میام اینجا حالا بهش اندازه میدم، اندازه این رو برای خودم میدم 18 میکنم، اندازه این رو برای خودم میدم 2 و این رو باید بدیم 10، این رو هم برای خودمون میدیم در واقع 4. اوکیش میکنم و اینجا باید یه 2 برای خودم ایجاد کنم.
حالا در واقع از این سنتر لاین رو خواهم گرفت. اینجا تا اینجا سلکت میکنم، به این صورت اینو میگیرم و یک کمان برای خودم تعریف خواهم کرد. کمان میزنم و سلکتش میکنم. خیلی خوب، این رو هم بر خودمون پاک میکنم که این چنین چیزی برای ما ایجاد بشه. حالا در واقع ریولو رو خواهم گرفت، دستور ریولو، و این رو برای خودم میگیرم. یه چنین چیزی رو به ما پیشنهاد میده که ما هم همین رو ازش خواهیم میخوایم. اوکی رو میزنم به این صورت و یه چنین چیزی برای ما ایجاد میشه. حالا در واقع باید بهش رنگ بدم. خیلی خب، یه چمفر بهش میدم در ابتدا، چمفر در واقع 9:45 بهش میدم. اوکی میکنم. رنگم بهش به این صورت رنگ قرمز رو بهش میدم، اینجا هم همین شکل و اوکی رو بهش میدم. چون این چیزی بر ما ایجاد خواهد شد. حالا در واقع باید یه رزوه دنده مثلثی در این صفحه بر خودم ایجاد کنم. بیام اسکیچ رو این فعال کنم، به این صورت این رو بگیرم، کانورت انتیتیز رو بزنم و از دستور هلیکس بر خودم استفاده کنم. هلیکس و هلیکسی که در واقع میخوایم بزنیم 7 هست. من اینجا باید یه نیم تا بر خودم کمتر کنم، 13.5 اوکی کنم و اوکی رو بزنیم به این صورت. خیلی خب، حالا در واقع میام و پلن براش تعریف میکنم. میتونیم چیزی پلن که نه اینو نگیره برای من، بیام از دستور فرانت و ابتدای در واقع برای خودم بگیرم، اوکی کنم. یه پلنی چون چیزی برای من ایجاد میشه. خیلی خب، حالا پلنی که ایجاد نرمالش میکنم، اسکیچ روش فعال میکنم، اسکیچ روش فعال، میام و در واقع مثلث رو برای خودم خواهم گرفت و اینجا این رو برای خودم انتخاب میکنم. مثلثی که انتخاب میکنم اندازهش رو برای خودم باید بدم 7 اوکی کنم. 7 میزنم اینجا. حالا در واقع از این بیرون خواهم آمد و سویپ کات رو برای خودم میگیرم. سویپ کات و نسبت به این خط اوکی میکنم، چون این چیزی رو به ما پیشنهاد میده. ما اوکیش میزنم و این رو بر ما در واقع ایجاد خواهد کرد که اگر هلیکسش رو هاید کنم، پلنش رو هم هاید کنم، میاد و این رو بر ما نشون خواهد داد. اگر هم رنگ میخوایم بهش بدیم، رنگی هم شما برای خودم سفید انتخاب میکنم و اوکی رو خواهم زد. خیلی خوب، اومدیم و نحوه ایجادی چنین شکلی هم بهتون توضیح دادم. خیلی خب، ممنون که در واقع تا اینجا با ما بودید. اگر مشکلی در قالب ویدیو دیدید حتما به ما بگید، حتما سعی میکنیم اون رو رفع کنیم و اگر مشکلی براتون پیش اومد در طراحی حتما در کامنت ها به ما بگید، حتما اون رو در واقع براتون رفع خواهیم کرد. خیلی خوب، و این ویدیویی که در واقع در اینجا براتون قرار میدم حتما برید ببینیدش و براتون خیلی هم مفیده. خیلی خوب، ممنون که تا اینجا بودید. تا مکانیک شوی دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. شعار همیشگی ما با ما مکانیک شو.